بفرمایید. خواهش میکنم. درود بر شما جناب آقای نایب. درود بر نازنین بانوی ایران. بفرمایید. خواهش میکنم. جناب همایون، من خیلی وقتتون رو نمیگیرم، فقط صحبتم با آقای سازه‌دارم. چند سال در مورد سیاست‌های فدرال آمریکا بحثی شده که مشکوک بوده. این مال امروز و یک ماه پیش نیست، چند ساله و خودتون هم خیلی خوب میدونید. چطور این آقایون تا زمانی که حقوق بگیر صدای آمریکا بودن، تا زمانی که در اونجا کار میکردن، صدای آمریکا خوب بود، سازمان خوبی بود، رئیس ساعتا خوب بودن، خانم ستاره درخشش خوب بود، آقای فلان خوب بود، همه خوب بودن و صدای آمریکا خوب بود. ولی الان چون اخراج شدن و خودشون هم خوب میدونن برای چی اخراج شدن، اومدن جسدسازی دارن میکنن، بعدم همه چی رو میزنن به هم. آقا تو برو دنبال قضیه اصلی ببین مشکل چی بود از اونجا اخراجت کردن. احمد باطلی و کوروش صحتی که این آقا میگه از کسانی بودن که حساسیت ایجاد کردن برای جمهوری اسلامی، به خاطر همین از بیماری اخراج شدن، چه حساسیتی ایجاد کرده بودن آقای و احمد باطلی و کوروش صحتی در اون برنامه هایی که در صدای آمریکا داشتن چه کارهای مثبتی کردن، غیر از این که از روی اینترنت دو تا اخبار رو میگرفتن و میومدن اونجا میخوندن و ماهی $6,000 حقوق میگرفتن. اینا چه حرکت مثبتی کردن که الان دارن این جمع رو متشلل میکنن چون اخراج شدن؟ آقای مده انصاف داشته باشه، آقای سازگارا انصاف داشته باش، تو سابقه خودت رو ببین سابقه ای که داشتی قبل از انقلاب. خمینی رو از لافلاشاتو مردشی آوردی تهران، سر حکومت نشوندی، بعد آتیش بازی خودشون نکردن، بعد شدی سپاه پاسداران رو چه پایه گذاری کردی؟ مردم به بدبختی و فلاکت انداختید، حالا فرار کردید رفتی. این کفتازی چیه؟ خیلی رو میخواد، واقعا رو میخواد آقای سازگارا. من خواستم فقط به آقای سازگارا بود این ها چه کار مثبتی کردن. آقای سازگارا این که شما بشینی در روز در اینترنت نگاه کنی اخبار جنبش سبز رو بخونی بنویسی و بیای تو اینترنت 5 دقیقه اخبار با شما بخونی، چه کار مثبتی کردی؟ چه طرفه؟ یعنی ما مفصلی با سوادتر از که نداشتیم؟ خیلی مدرد میخوام آقای همایون، واقعا به من فشار این تحویز تو اینترنت میدونم آقای سازگارات داره جب و متشنج میکنه، هی داره مظلوم نمایی میکنه. چند سال کجا بودی؟ پس چرا این چند ساله که همه میگفتن یه آقای مشکل داره شما صداتون در نیومد و الان که اخراج شدی صداتون در اومد؟ اینا همه سؤال آقای همایون. عزیزم یه لحظه گوشی حضورت باشه، خیلی ازت ممنونم. گوشی لطفا شمارت رو بده پشت خ...